در سال 1287 میلادی، شبی که طوفان سهمگین سانت لوسیا دیوارهای لرزان ساحل را در هم شکست و دریای شمال با هجومی بیرحمانه خشکی‌ها را بلعید، خلیجی بزرگ و عمیق متولد شد که سالها بعد نامش را زودرزی یا همان دریای جنوبی گذاشتند. قرنها این خلیج مانند خنجری در قلب خاک این سرزمین نشسته بود. هر بار که طوفان می آمد، دریا پیشروی می کرد، جانها را می گرفت، خانه ها را می شست و با خود می برد. گویی این جغرافیا اسیر ابدی خشم آب بود، تا اینکه مردی پا به میدان گذاشت که تصمیم گرفت نقشه را از نو و با دستهای خود رسم کند. مردی به نام کورنلیس للی. کورنلیس یک مهندس معمولی نبود. او مردی بود با نگاهی فراتر از افق و اراده‌ای محکمتر از صخره‌های ساحلی. او سالها به امواج خروشانی که به قلب سرزمینش می‌زدند خیره شد و در ذهن خود یک نقشه جسورانه کشید. کشیدن یک خط تیره، یک سد عظیم و بی سابقه به طول 32 کیلومتر بر دهانه خلیج، برای آنکه دریا را یک بار برای همیشه به زانو درآورد و خلیج شور وحشی را تبدیل به یک دریاچه شیرین و آرام کند. وقتی للی در اواخر قرن 19 طرح خود را روی میز سیاستمداران گذاشت، همه چیز شبیه به یک جنون مهندسی به نظر می رسید. می گفتند مهار کردن دریای شمال یک توهم است. می گفتند بودجه کشور به پای این رویا نابود خواهد شد. اما کورنلیس می دانست که بقای این مردم در گروی این تصمیم بزرگ است. او برای به کرسی نشاندن این رویا لباس سیاست به تن کرد، وزیر شد و 3 بار به کابینه‌های مختلف آمد و رفت تا سرانجام مخالفت‌ها را در هم بشکند. در نهایت در پی یک سیل ویرانگر دیگر در سال 1916 که پایداری خاک را به مخاطره انداخت، قانون ساخت این ابر پروژه تصویب شد. کورنلیس للی زنده نماند تا کوبیده شدن آخرین قطعه سنگ سد بزرگ آفلایتیک را در سال 1932 ببیند. اما روح سرسخت و محاسبات دقیق او موتور محرک هزاران کارگری بود که سالها با قایق‌ها و بیل‌های خود در میان امواج خروشان سنگ روی سنگ گذاشتند. در روز نهایی، وقتی آخرین شکاف سد بسته شد، دریای وحشی شمال پشت دیوار اراده این مرد جا ماند. خلیج زودرزی برای همیشه از اقیانوس جدا و به دریاچه آرام ایسلمیر تبدیل شد. با این سد نه تنها خطر سیل برای میلیون‌ها نفر محو شد، بلکه مهندسان با تکیه بر میراث للی آب دریاچه را خشک کردند و استانی کاملا جدید به نام فلو ولاند را از دل بستر سابق دریا بیرون کشیدند. خاکی که امروز خانه صدها هزار انسان است و روی آن راه می روند. روزی کف اقیانوس بود. هر تکه از این زمین نویافته زاییده ذهن، جسارت و تصمیمی است که یک انسان در برابر اقیانوس گرفت. اگر امروز در ارتفاعات دستساز بندر روتردام بایستید و به جریان آرام اما پرقدرت رودخانه راین خیره شوید، در میابید که جغرافیای این سرزمین یک صحنه نبرد مداوم میان انسان و طبیعت است. جغرافیایی که در آن خطوط ساحلی نه توسط زمین بلکه توسط اراده نوابغ مهندسی ترسیم شدند. این سرزمین یک دشت هموار و بی‌دفاع است که 1/3 آن زیر سطح دریای شمال قرار دارد. اقیانوس همواره از غرب فشار می‌آورد و رودخانه‌های بزرگ اروپا از قلب قاره به این کاسه سرازیر می‌شوند. اما این جغرافیای به ظاهر نفرین شده از طریق چشمان تیزبین مردانی چون هندریک استیون به یک شاهراه استراتژیک جهانی تبدیل شد. در قرن 17 هندریک استیون، مهندس و دانشمند برجسته، نگاهی به این نقشه غرق در آب انداخت. او به جای آنکه جغرافیا را یک بنبست یا تهدید ببیند، آن را به عنوان یک فرصت بی‌نظیر برای تسلط بر تجارت اروپا باز تعریف کرد. استوین
کسی بود که ایده جسورانه مهار همزمان رودخانه‌ها و دریا را با ساخت یک سیستم یکپارچه از سدها و کانال‌ها مطرح کرد. او متوجه شد که اگر این دهانه‌های رودخانه‌ای مهار شوند، این جغرافیا دقیقاً دروازه ورود به قلب قاره اروپا خواهد بود، جایی که رودهای راین، ماس و شلده به هم می‌رسند و امنیت این نقطه به معنای کنترل شریان‌های اقتصادی کل قاره است. بر اساس همین دیدگاه استراتژیک، نسل‌های بعدی مهندسان ساختار زمین را تغییر دادند. آنها با حفر کانال‌های عظیم مسیر آبها را هدایت کردند و به دست خود جزیره‌ها و شبه جزیره‌هایی ساختند که امروز بزرگترین بنادر جهان را در خود جای دادند. موقعیت استراتژیک این خاک مدیون شخصیت‌هایی است که تالاب‌های گلی و ناامن را به امن‌ترین و پیشرفته‌ترین پایانه‌های دریایی جهان تبدیل کردند. پنجره این سرزمین به سوی دریای شمال به جای آنکه راهی برای غرق شدن باشد، به دریچه‌ای برای تسلط بر بازارهای جهانی بدل شد. اراضی پست با تفکر استراتژیک معمارانش تبدیل به یکی از متراکمترین و کلیدی‌ترین گره‌های ژئوپلیتیک دنیا شد، جایی که جغرافیا تسلیم هوش آدمی شد. در اواسط قرن 16 میلادی، زمانی که سایه سنگین و مذهبی امپراتوری اسپانیا بر 17 استان این سرزمین‌های پست سنگینی می‌کرد، مردی از تبار ثروتمندان و اشراف تمام دارایی، عنوان و در نهایت جان خود را قمار کرد تا هویتی جدید متولد شود. مردی به نام ویلم خاموش که امروز جهان او را به عنوان پدر مطبوع این دیار می‌شناسد. این سرزمین تا پیش از آن مجموعه‌ای پراکنده از لایه‌ها، دوکنشین‌ها و شهرهای تجاری مستقل بود که زیر چتر استبداد فیلیپ دوم پادشاه اسپانیا رمق خود را از دست می‌دادند. اما اراده ویلم این تکه‌های جدا افتاده را به یک کل منسجم و انقلابی تبدیل کرد. ویلم در ابتدا یکی از کارگزاران وفادار دربار اسپانیا بود، اما وقتی دید فرمانروای کاتولیک مذهب مایل است آزادی‌های محلی و باورهای مردم را به بهای تفتیش عقاید مذهبی سرکوب کند، مسیری دگرگون کننده را برگزید. او در یک نقطه عطف تاریخی با پیوستن به صفوف معترضان رهبری شورشی بزرگ را به عهده گرفت که به جنگ 80 ساله شهرت یافت. او ثروت عظیم خود را برای استخدام ارتش‌های موقت خرج کرد. برادرانش را در میدان نبرد از دست داد و بارها مجبور شد به خاطر شکست‌های نظامی متوالی عقب نشینی کند، اما هرگز تسلیم نشد. هنر ویلم در میدان جنگ نبود، بلکه در توانایی بی‌نظیر او برای متحد کردن اشراف کاتولیک و پروتستان زیر یک پرچم واحد تجلی یافت. او با امضای اتحادیه اوترخت در سال 1579 پیریزی ساختار کشوری را انجام داد که قرار بود اولین جمهوری مدرن جهان باشد. هرچند یک آدمکش اجیر شده از سوی دربار اسپانیا در سال 1584 با شلیک 2 گلوله در شهر دلفت به زندگی ویلم خاموش پایان داد، اما خونی که از سینه او بر زمین ریخت سیمان مستحکمی شد که پایه‌های استقلال این سرزمین را استوار کرد. کشور جدید نه از دل یک جغرافیای طبیعی یا توافق دیپلماتیک آرام، بلکه از درون ذهن، فداکاری و اصرار مردی شکل گرفت که ترجیح داد سکوت مصلحت آمیز خود را به فریاد آزادی خواهی یک ملت تبدیل کند. در قرن 16 میلادی، زمانی که دریای شمال دیوانه‌وار به صخره‌ها و خاک‌های سست ساحل می‌کوبید، مردمانی که در این نواحی زندگی می‌کردند، زمین را نه یک داده ابدی، بلکه هدیه‌ای دستساز از سوی اجداد خود می‌دانستند. واژه نیدرلند در زبان بومی به معنای سرزمین‌های پست است، نامی که مستقیماً از دل جغرافیا بیرون آمد،
اما هویت ملی آن توسط شاهزاده انقلابی به نام ویلم اول اورانژ به یک نماد سیاسی و جهانی تبدیل شد. این نام یادآور مردمانی بود که در ارتفاعی پایین‌تر از سطح دریا همزمان با طغیان آبها و ارتش‌های بیگانه مبارزه می‌کردند. ویلم اول در دوران رهبری شورش علیه امپراتوری اسپانیا نیازمند نشانه‌ای بود که سربازان و ملوانانش را در میان دود و خون میدان‌های نبرد متحد کند. او پرچمی را با سه رنگ افقی نارنجی، سفید و آبی معرفی کرد که به پرچم شاهزاده معروف شد. رنگ نارنجی رنگ خانوادگی ویلم از شاهزاده نشین اورانژ بود و به نماد خونخواهی و استقلال طلبی تبدیل شد. ملوانان جسور او که به گداهای دریا شهرت داشتند، این پرچم نارنجی را بر فراز کشتی‌های خود می‌افراشتند و در دل اقیانوس پیش می‌رفتند. این رنگ چنان با گوشت و پوست این سرزمین عجین شد که حتی وقتی بعدها در قرن 17 به دلیل وضوح بیشتر در دریا رنگ سرخ جایگزین نارنجی پرچم رسمی شد، هویت عاطفی ملت تغییری نکرد. تغییر پرچم به رنگ‌های سرخ، سفید و آبی هرگز نتوانست میراث رنگی ویلم را کم رنگ کند. امروز نیز در روزهای ملی یا مسابقات بزرگ این مردمان یک پارچه لباس نارنجی می‌پوشند و نواری نارنجی رنگ را به پرچم خود گره می‌زنند. نام این کشور یادآور مبارزه سخت با طبیعت پست زمین است و پرچم و رنگ نمادینش حاصل اراده و امضای شخصی رهبری است که نام خانوادگی خود را به رنگ ابدی هویت یک ملت پیوند زد. در اوایل قرن 19 میلادی پس از آنکه طوفان سهمگین انقلاب فرانسه و فتوحان ناپلئون بوناپارت ساختارهای کهن اروپا را در هم کوبید، این سرزمین در برابر یک انتخاب بزرگ قرار گرفت: بازگشت به دوران پراکنده گذشته یا تولد یک قدرت مرکزی مدرن. در این نقطه عطف مردی به نام ویلم اول از دودمان اورانژ ناسو پا به میدان گذاشت. او کسی بود که با تکیه بر اراده فردی و نگاه بلند پروازانش مدل حکومتی این دیار را برای همیشه دگرگون کرد و خود را به عنوان اولین پادشاهی متحد نیدرلندز معرفی نمود. ویلم اول پادشاهی نبود که تنها به تشریفات دربار دلخوش کند. او مردی مقتدر، خودرأی و شیفته توسعه اقتصادی بود. او قدرت را در دستهای خود متمرکز کرد تا بتواند صنایع نوپا را رونق دهد، کانال‌های تجاری عظیم حفر کند و بانک ملی را پایه‌گذاری نماید. اما این تمرکز مطلق قدرت با روحیه آزادیخواهی جامعه همخوانی نداشت. توازن واقعی در ساختار قدرت چند دهه بعد توسط شخصی دگرگون کننده به نام یوهان رودولف توربکه به وجود آمد. توربکه حقوقدان و سیاستمداری برجسته و نواندیش بود که در سال 1848 در پی موج اعتراضات آزادیخواهی در اروپا از سوی پادشاه وقت مأمور شد تا قانون اساسی را بازنویسی کند. توربکه با هوشمندی و دقتی بی‌نظیر دست به یک جراحی بزرگ در ساختار قدرت زد. او اختیارات مطلق پادشاه را محدود کرد، پارلمان را به مرکز اصلی تصمیم گیری های کشور تبدیل نمود و پایه های یک دموکراسی پارلمانی مدرن را استوار ساخت. ساختار قدرت امروز در این سرزمین یعنی پادشاهی مشروطه‌ای که در آن پادشاه نماد ثبات است و با نخست وزیر و پارلمان امور را هدایت می‌کنند، حاصل توازن تاریخی میان دو شخصیت متضاد است. پادشاهی که می‌خواست با اقتدار خود بستر اقتصادی کشور را بسازد و مصلحی که با قانون اساسی خود قدرت را به شکلی مسالمت آمیز در میان مردم تقسیم کرد. در سال 1966 میلادی، زمانی که شهرهای بزرگ اروپا درگیر سنت‌ها و دیوارهای بلند طبقاتی بودند، مردی در خیابان‌های آمستردام با دوچرخه‌ای سفید و ایده‌های غریب شروع به لرزاندن پایه‌های محافظه‌کاری جامعه کرد. او
رولف فون داین بود، فیلسوف و رهبر حرکت اجتماعی پوپو. شخصیت اجتماعی این مردم یعنی صراحت بیرحمانه، رواداری افراطی و تمایل به حل تضادها از طریق گفتگو یک ویژگی ژنتیکی و خود به خودی نیست. این روحیه حاصل مبارزه و اصرار چهره‌های دگرگون کننده است که برای شکستن تابوهای کهن به پا خواستند. رولف فون داین و همراهانش معتقد بودند جامعه باید از قید و بندهای مذهبی و سیاسی سنتی که به آن ستونبندی می‌گفتند آزاد شود. آنها با طرح‌های جسورانه‌ای مثل فراهم کردن دوچرخه‌های سفید رایگان برای کاهش آلودگی و شکستن نظام سرمایه‌داری نگاه مردم به فضای عمومی و حقوق شهروندی را دگرگون کردند. شخصیت‌های اجتماعی این مردم که امروز با واژه نخرخیت به معنای گرمی و صمیمیت اجتماعی و همچنین دخخت به معنای تساهل شناخته می شود. در واقع روی شانه های این مصلحان خیابانی بنا شد. آنها به جامعه آموختند که می توان با صراحت مطلق نظر داد، سنت های قدیمی را به چالش کشید، اما در نهایت پشت یک میز نشست و با گفتگو به تفاهم رسید. نماد ملموس این شخصیت اجتماعی را می توان در رویکرد مقتدرانه مصلحی چون السپورت، پزشک و وزیر بهداشت پیشرو در اواخر قرن 20 دید. او کسی بود که با شجاعت بی‌نظیر فردی قوانین مربوط به اوتانازی و حقوق فردی را به سمتی هدایت کرد که نشان دهنده اوج واقع گرایی و پذیرش حق انتخاب انسانها در این جامعه بود. روحیه امروز این مردم روحیه‌ای است که در آن تعارفات معمول کنار گذاشته می شود و صراحت حرف اول را می زند. جامعه‌ای که یاد گرفته است به جای پنهان کردن بحران‌های اجتماعی با تکیه بر دیدگاه شخصیت‌های جسور خود آنها را روی میز بگذارد، درباره‌شان بحث کند و در فضایی امن و روادار برایشان راهکار بیابد. در اواسط قرن 16 میلادی در میان دشت‌های مه‌آلود و کلیساهای سنگی شمال مردی با نگاهی نافذ و کلماتی چون تیغ جراحی پایه‌های فکری و مذهبی این سرزمین را از نو تعریف کرد. او راسموس روتردامی بود. فرهنگ و سنت‌های این مردم ترکیبی منحصر به فرد از مذهب سختگیر و تساهل بی‌مرز است. این ویژگی‌ها میراث شخصیت‌های بزرگی است که آموختند چگونه می‌توان در اوج پایبندی به اصول به عقاید دیگری نیز احترام گذاشت. اراسموس با کتاب پرآوازه خود در ستایش دیوانگی جزمیات مذهبی زمانه خود را به چالش کشید و بذر رواداری و انسانگرایی را در جان این فرهنگ کاشت. چند دهه پس از اراسموس مردی دیگر از تبار مصلحان به نام منو سیمونز پا به میدان گذاشت. او رهبری جریان مذهبی آناباپتیست ها و دیگران را به عهده گرفت، گروهی که امروز به عنوان منونایت ها شناخته می شوند. سیمونز با اصرار بر صلح طلبی مطلق، سادگی در زندگی و جدایی کامل دین از قدرت سیاسی بر روی بخش بزرگی از سنت‌های اخلاقی این جامعه دست گذاشت. این سنت فکری جامعه را به سمتی هدایت کرد که ارزش انسانها را نه در تجملات کلیسایی بلکه در کار سخت، انضباط فردی و کمک پنهانی به هم نوع جستجو کنند. اصولی که بعدها با کالوینیسم گره خورد و به ستون فقرات سنت‌های اجتماعی این دیار تبدیل شد. این دوگانگی عمیق یعنی تلاقی اخلاق سختگیرانه پروتستانی و رواداری اراسموسی سنت‌های فرهنگی امروز را ساخته است. این روحیه به جامعه هویتی بخشید که در آن سنت‌ها سخت و آزاردهنده نیستند. از دل این تفکر شخصیت‌های سنت شکنی ظهور کردند که جشن‌های ملی مانند سینترکلاس را نه به عنوان مأموریت مذهبی بلکه به عنوان نمادی از انسجام
بخشش و شادمانی خانوادگی زنده نگه داشتند. سنت‌ها در این سرزمین بازتابی از تفکران مردانی است که کلیساها را از طلا و مجسمه‌ها پاک کردند، اما درهای جامعه را به روی کتاب‌ها، اندیشه‌های آزاد و پناهندگان عقیدتی سراسر جهان گشودند. در اواسط قرن 17 میلادی در اتاق تاریک و مه‌آلود کارگاهی در آمستردام مردی روبروی بوم نقاشی ایستاده بود و با ضربات بی‌محابای قلمو نور را از دل تاریکی مطلق بیرون می‌کشید. او رامبراند وان راین هنرمند نقاش بود. هنر، موسیقی و حتی تکامل زبان در این سرزمین داستان نوابغ کمالگرایی است که فرم‌های کلاسیک را در هم شکستند تا روحی انسانی و واقعی به جان هنر بدمند. تا پیش از رامبراند، هنر در انحصار پادشاهان و کلیساها بود. اما او با شاهکاری چون نگهبان شب، انسان‌های معمولی، تاجران و خیابان‌های شهر را به قهرمانان ابدی بوم تبدیل کرد و هنر را به میان مردم آورد. 2 قرن بعد، نقاش بی‌آرام دیگری به نام وینسنت ون گوگ این مسیر دگرگون کننده را به اوج عاطفی خود رساند. ون گوگ با رنگ‌های تند و ضربات شلاقی قلمویش نه تنها طبیعت بلکه درون پر التهاب انسان را روی بوم پاشید. او با آثاری چون سیب زمینی خورها زندگی طبقه کارگر و دهقانان سخت‌کوش سرزمینش را با زبانی عریان و بدون رتوش روایت کرد. این تکاپوی هنری در پهنه زبان نیز رخ داد، جایی که نویسندگانی چون یوست فاندن وندل در قرن 17 با آثار منظوم خود به زبان بومی شکل دادند، آن را از سایه زبانهای لاتین و فرانسوی خارج کردند و به ابزاری قدرتمند برای بیان پیچیده ترین مفاهیم فلسفی و هنری بدل ساختند. این میراث شخصیت محور در موسیقی نیز امتداد یافت. در حوزه موسیقی کلاسیک، آهنگسازی چون یان پیترسون اسولینگ در دوران رنسانس با نوآوری‌هایش در نواختن ارگ آمستردام را به پایتخت موسیقی اروپا تبدیل کرد و پایه‌گذار مکتبی شد که نسل‌های بعدی را پرورش داد. هنر و زبان در این دیار یادگار انسان‌های جسوری است که از چارچوب‌های دیکته شده فرار کردند. چه رامبراند که با نور بازی می‌کرد، چه ون گوگ که روحش را در رنگ‌ها حل می‌کرد و چه اسولینگ که نوت‌ها را به ارتعاش در می‌آورد. آنها همگی نشان دادند که هنر این سرزمین بازتابی از هویت سازندگان سرسخت آن است. در اوایل قرن 17 میلادی، زمانی که آمستردام از یک بندرگاه کوچک ماهیگیری به یک کلان شهر پر رونق تجاری تبدیل می‌شد، مردی با خطکش و نقشه‌های دقیقش روی میز کار آینده ساختاری این جغرافیا را دگرگون کرد. او هندریک دکایزر، معمار و مجسمه ساز برجسته شهر بود. تقسیمات شهری، هویت پایتخت و حتی مقابله با آب و هوای نمناک و بارانی این سرزمین حاصل تفکر معمارانی است که به شهرها جان بخشیدند. دکایزر کسی بود که سیستم معروف کانال‌های حلقوی آمستردام را طراحی کرد و با ساخت بناهایی چون کلیسای غربی به این شهر مه‌آلود هویتی منحصر به فرد بخشید تا آب و هوای بارانی و مرطوب شمال در انعکاس کانال‌های شهر به یک اثر هنری تبدیل شود. این نگاه شخصیت محور در بازآفرینی دیگر شهرهای کلیدی نیز جریان داشت. لاهه به عنوان مرکز سیاسی کشور هویت خود را مدیون تصمیمات شاهزاده یوهان موریتس در قرن 17 است که با ساخت عمارت معروف موریتس هاوس این شهر را از یک شکارگاه سلطنتی به یک مرکز دیپلماتیک باوقار و بین‌المللی تبدیل کرد. در همین حال در جنوب کشور بندر روتردام پس از ویرانی‌های کامل در جنگ جهانی دوم رویای مردی به نام کورنلیس فونترا را زندگی کرد. فونترا معمار شجاعی بود که نقشه‌های سنتی پیش از جنگ را کنار گذاشت و روتردام را با خیابان‌های پهن
و معماری مدرن و آینده نگرانه از نو متولد کرد تا بزرگترین پایگاه تجاری اروپا شکل بگیرد. تقسیمات 12 گانه استانهای این سرزمین و تفاوت اقلیمی آنها خطوطی نیستند که تنها روی کاغذ کشیده شده باشند. آنها مرزهایی هستند که توسط اراده این سازندگان تثبیت شدند. از استان اوترخت در قلب کشور که با محوریت معماران مذهبی شکل گرفت تا استان فلوولاند که به دست مهندسان معاصر از دل دریا بیرون کشیده شد. شخصیت‌های این دیار یاد گرفتند که چگونه با ساخت شهرهایی مجهز به کانال‌ها، پمپ‌های تخلیه آب و مهندسی دقیق، آب و هوای طوفانی و باران‌های همیشگی دریای شمال را مهار کنند و از دل یک جغرافیا و اقلیم ناپایدار، امن‌ترین و زیباترین فضاهای زیستی جهان را خلق نمایند. در سال 1952 میلادی، زمانی که شهرهای بزرگ اروپا در تب و تاب بازسازی پس از جنگ و ورود به عصر لوکس سرمایه‌داری بودند، مردی به نام یوهان باکما، معمار و نظریه پرداز برجسته، در دفتر کارش روی طرحی برای شیوه زیست روزمره مردم کار می‌کرد. او به شدت معتقد بود که زندگی روزانه باید حول محور سادگی، برابری و پیوند عمیق با فضاهای باز شکل بگیرد. سبک زندگی روزمره این مردم یعنی همان فرهنگ معروف سادگی مفرط، استفاده از دوچرخه به جای خودروهای گران قیمت و پرهیز شدید از تجملگرایی، بازتاب تفکر معماران و مصلحانی اجتماعی است که اصرار داشتند فضاها را برای زیست مشترک و بدون فخر فروشی طراحی کنند. باکما با طراحی محله‌های نوین و فضاهای مسکونی بدون دیوارهای بلند و ضخیم پایه‌گذار پدیده‌ای شد که امروز هر غریبه‌ای در اولین نگاه به خانه‌های این شهرها متوجه آن می‌شود. پنجره‌های بزرگ، تمام قد و بدون پرده. این پنجره‌های عریان که زندگی روزمره خانواده‌ها را به خیابان‌ها پیوند می‌زنند، یادآور تفکر اخلاقی و شخصیت فردی مصلحان کلوینیست درگذشته است. بزرگانی که اعتقاد داشتند انسان پاکدامن هیچ چیز پنهانی از همسایگانش ندارد و خانه‌اش باید آینه صداقتش باشد. زندگی روزمره در این دیار روی این پایه فکری بنا شد که معمولی بودن خود یک ارزش بزرگ است و هر گونه تلاش برای برتر نشان دادن خود از دیگران یک خطای اجتماعی به شمار می رود. این نگرش شخصیت محور به زندگی روزمره را می توان در رفتار سیاستمدارانی چون پیت دیونگ، نخست وزیر اواخر دهه 60 میلادی نیز دید. مردی که با همان دوچرخه معمولیش به محل کار می رفت و بدون هیچ تشریفاتی با مردم در خیابان گفتگو می کرد. او و دیگر چهره‌های تاثیرگذار به جامعه نشان دادند که کیفیت زندگی در آسایش ساده، تعادل میان کار و زندگی خانوادگی و لذت بردن از یک فنجان قهوه در کنار کانال‌های آب خلاصه می شود. زندگی روزمره در این سرزمین داستان مردمی است که یاد گرفتند روی زمین‌های پستی که با خون دل از دریا گرفتند، بدون ادعا و با انضباطی آرام، زیباترین و متعادلترین شکل زیست انسانی را در جهان مدرن به نمایش بگذارند. در اواخر قرن 19 میلادی در بحبوحه صنعتی شدن شهرهای بزرگ، زنی به نام کاترینا هاف لارس دبرویر در آشپزخانه کوچک خود در شهر خاودا با دستهای پینه بسته شیر گرم را درون قالب‌های چوبی بزرگ می‌ریخت و با وزنه‌ای سنگین پرس می‌کرد. فرهنگ خوراک این سرزمین داستان آدم‌های سخت‌کوشی است که غذا را نه برای تجمل بلکه برای بقا، ماندگاری و انگیزه کار در میان بادهای سرد شمال می‌خواستند. زوت فرو یا همان زنان پنیرساز روستایی مانند کاترینا مخترعان واقعی طعم این سرزمین بودند. آنها
با تکیه بر فرمول‌های خانوادگی پنیرهای غنی و سفت می‌ساختند که می‌توانست ماه‌ها در انبار کشتی‌های بادبانی سالم بماند و آذوقه ملوانان در سفرهای دور دست دور دنیا باشد. در همان دوران شهرهای ساحلی و بندری صیادان فقیری چون ویلم بوکلسون روشی را زنده نگاه داشته بودند که قرنها قبل ابداع شده بود، روشی به نام هاریخ کاکن. بوکلسون متوجه شده بود که اگر بلافاصله پس از صید ماهی هرینگ یا همان شاه ماهی آبشش و شکم آن را با چاقویی ظریف خالی کنند و ماهی را در بشکه‌های بزرگ نمک بخوابانند، تلخی گوشت گرفته شده و تبدیل به یک بمب انرژی ماندگار می شود. این ابداع ساده اما حیاتی به مردم اجازه داد تا در زمستان‌های سیاه و منجمد منبعی بیپایان از پروتئین داشته باشند. امروز نیز خوردن این ماهی به صورت خام همراه با پیاز خرد شده یادآور همان ملوانان و صیادانی است که چرخدنده‌های اقتصاد کشور را در دریاها می‌چرخاندند. این نگاه کاربردی و انرژی محور به غذا در شیرینی‌پزی نیز خود را نشان داد. در ابتدای قرن 19 یک نانوای مبتکر در شهر خاودا به نام جرارد کامپایزن از باقی مانده خرده نانها و بیسکویت‌های انبارش که به نظر ضایعات می آمدند خمیری جدید درست کرد. آن را به صورت لایه‌های بسیار نازک پخت و میانشان را با شربت کارامل داغ و غلیظ پر کرد. این گونه بود که استروپ وافل متولد شد، شیرینی فقرایی که به سرعت محبوب شد. فرهنگ خوراک این دیار حاصل خلاقیت همین آدم‌های معمولی است. نانوایان، پنیرسازان و صیادانی که یاد گرفتند چگونه از ساده ترین منابع در دسترس محصولاتی با دوام، مغذی و ماندگار خلق کنند که تا امروز بر سفره‌های جهان باقی بماند. در ابتدای قرن 17 میلادی، در حالی که بیشتر پادشاهان اروپا ثروت را در طلاهای پنهان شده در گاوصندوق‌های دربار می‌دیدند، تاجر و کارآفرینی به نام درک فن اوس در اتاقی شلوغ در آمستردام پشت میزی چوبی نشست تا سندی را امضا کند که مسیر سرمایه‌داری جهان را برای همیشه تغییر داد. فن اوس یکی از بنیانگذاران اصلی شرکت هند شرقی بود. او ایده‌ای بی سابقه در سر داشت. به جای آنکه برای سفرهای پرخطر کشتی‌ها به شرق تنها به ثروت چند لرد بزرگ متکی باشد، مایل بود هر شهروند معمولی از یک قصاب ساده تا یک خدمتکار خانگی بتواند با خرید بخشی از مالکیت شرکت در سود و زیان این تجارت شریک شود. با این تصمیم درک فن اوس اولین سهام عمومی جهان متولد شد و مردم برای اولین بار در تاریخ در همان اتاق سرمایه‌گذاری صف کشیدند تا پولهای خرد خود را به سرمایه‌های بزرگ حرکت کشتی‌ها تبدیل کنند. این رویکرد جدید پدیده طبقه اجتماعی را در این سرزمین باز تعریف کرد. در حالی که در سایر نقاط اروپا اشرافزادگان به دلیل خون و تبارشان بر مسند قدرت بودند، در اینجا طبقه از بورژواها و تاجران خودساخته شکل گرفتند که ثروتشان حاصل پذیرش ریسک، هوش تجاری و مشارکت جمعی بود. پول در دست این آدم‌ها ابزاری برای نمایش شکوه پادشاهی نبود، بلکه موتوری بود که باید مدام می‌چرخید تا چرخ‌های تجارت از حرکت نایستند. این نگاه توزیع شده به ثروت و اصرار بر تعادل طبقاتی قرنها بعد در رفتار مصلحان اقتصادی چون ویلم دریس در میانه قرن 20 تجلی یافت. دریس نخست وزیر پس از جنگ جهانی دوم با تکیه بر همان روحیه مشارکت همگانی سیستم رفاه اجتماعی مدرنی را پایه‌گذاری کرد که تفاوت‌های فاحش طبقاتی را از بین ببرد. او به جامعه آموخت که پایداری اقتصاد در گروی حمایت از ضعیفترین حلقه‌های زنجیره است. اقتصاد این دیار داستان معمارانی است که بازار بورس را اختراع کردند تا ثروت را به حرکت درآورند و سپس با تکیه بر قوانین حمایتی جامعه‌ای ساختند که در آن فقر مطلق و فخر فروشی بی‌حد هر دو به یک اندازه بیهوده
و طرد شده به نظر می رسند. در ابتدای دهه 1960 میلادی در دشت‌های هموار و کشاورزی استان گرونینگن مردی به نام فیلیپ هارتوخ که به عنوان مهندس حفاری در یک شرکت نفتی کار می‌کرد، مأمور شد تا چاهی آزمایشی را در زمین‌های روستای اسلوخترن حفر کند. او مایل بود نشان دهد که زیر این خاک‌های مرطوب و گل‌آلود رازی بزرگ پنهان شده است. وقتی مته‌های سنگین هارتوخ به عمق زمین رسیدند، بزرگترین میدان گاز طبیعی اروپا کشف شد. این اتفاق صنعت و صادرات این سرزمین را وارد عصر جدیدی کرد و جریان عظیمی از سرمایه را به رگ‌های کشور تزریق نمود. اما این ثروت ناگهانی صنایع دیگر را به حاشیه راند و صادرات سنتی را تضعیف کرد. پدیده‌ای که بعدها اقتصاددانان جهان به احترام این تجربه نامش را بیماری هلندی گذاشتند. در این نقطه بحرانی مردی به نام یان زایلوسترا، وزیر اقتصاد و رئیس بانک مرکزی، پا به میدان گذاشت تا این منبع طبیعی را مهار کند. زایلوسترا دست کم متوجه شده بود که اتکای مطلق به گاز صنعت کشور را نابود خواهد کرد. او با سیاستی سرسختانه درآمدهای حاصل از گاز را از بودجه جاری دولت جدا کرد و صنایع را به سمت نوآوری‌های تکنولوژیک و صادرات محصولات دانش بنیان سوق داد. او به صنعتگران آموخت که منبع واقعی این سرزمین نه گاز زیر زمین بلکه هوش و خلاقیت روی زمین است. تحت تاثیر این دیدگاه دانشمندان و صنعتگرانی چون یان لودویک فن لونگ در بخش کشاورزی صنعتی گلخانه‌هایی کاملاً مدرن و هیدروپونیک را طراحی کردند که با کمترین میزان مصرف آب و انرژی بیشترین بازدهی را داشته باشند. این نوآوری‌ها باعث شد تا این کشور کوچک به دومین صادرکننده بزرگ محصولات کشاورزی در جهان تبدیل شود. صنعت و صادرات این دیار داستان مهندسان و مدیرانی است که اجازه ندادند منابع طبیعی بادآورده آنها را تنبل کند. آنها گاز و خاک را به ابزاری برای توسعه پیشرفته ترین صنایع مهندسی، کشاورزی و فناوری تبدیل کردند تا نام کشورشان مترادف با بالاترین استاندارد صادرات مدرن باشد. در اواخر قرن 19 میلادی، زمانی که امپراتوری‌های بزرگ اروپا در تب و تاب رقابت‌های تسلیحاتی بودند و طبل جنگ در گوش و کنار قاره به صدا در می آمد، حقوقدان و مصلحی بین‌المللی به نام توبیاس آسر در دفتر کار خود در آمستردام مشغول نگارش پیشنویس معاهداتی بود که بنا بود منطق زور را در روابط بین‌الملل به منطق قانون تبدیل کند. آسر عمیقاً باور داشت که امنیت کشورهای کوچک و ثبات جهان نه با ابزار نظامی بلکه از طریق ساختارهای حقوقی مستقل تأمین می شود. او با همین ایده موتور محرک برگزاری اولین کنفرانس‌های صلح لاهه در سالهای 1899 و 1907 شد. توبیاس آسر با تلاش‌های خستگی ناپذیرش توانست سران کشورهای قدرتمند جهان را پشت یک میز بنشاند تا بر سر داوری‌های بین‌المللی و حل مسالمت آمیز مناقشات توافق کنند. دستاوردی بزرگ که در سال 1911 جایزه صلح نوبل را برای او به ارمغان آورد. به لطف پیگیری‌های او شهر لاهه از یک مرکز اداری معمولی به پایتخت حقوقی جهان تبدیل شد و سنگ بنای نهادهایی چون دیوان دائمی داوری در این شهر گذاشته شد. نقش این سرزمین در سیاست جهانی از همین نقطه تغییر کرد. آنها به جای اتکا به قدرت نظامی خود را به عنوان مهد عدالت، قانونمداری و میانجیگری بی‌طرف در جهان معرفی کردند. این بستر حقوقی و دیپلماتیک در اواخر قرن 20 روی شانه‌های قاضی و حقوقدان برجسته‌ای چون پیتر کویمانس امتداد یافت. کویمانس به عنوان گزارشگر ویژه سازمان ملل و بعدها وزیر امور خارجه نقشی کلیدی
در شکلگیری دادگاه‌های کیفری بین‌المللی برای رسیدگی به جنایات جنگی ایفا کرد. او با پافشاری بر لزوم مجازات ناقضان حقوق بشر جایگاه لاهه را به عنوان دادگاه عالی وجدان بیدار بشر تثبیت کرد. نقش سیاست جهانی این دیار داستان همین حقوقدانان سرسخت است. کسانی که با تکیه بر قدرت قانون دادگاه‌هایی را بنا کردند که امروز پادشاهان و ژنرال‌های متخلف جهان را به پای میز محاکمه می‌کشانند. در ماه می 1940 میلادی، زمانی که ارتش آلمان نازی با هجومی بیرحمانه مرزها را در هم شکست و هواپیماهای لوفتوافه آسمان روتردام را به جهنمی از آتش و دود تبدیل کردند، زنی به نام میپ خیس در آمستردام تصمیم گرفت در برابر این تاریکی مطلق بایستد. با سقوط سریع کشور و آغاز دوران اشغال، سایه وحشت و تعقیب بر سر جامعه سایه افکند. میپ که یک کارمند ساده دفتری بود، وقتی دید دوستان و همکاران یهودیش از جمله خانواده فرانک با خطر مرگ و اخراج به اردوگاه‌ها روبرو هستند، آپارتمان مخفی بالای محل کارش را به پناهگاهی برای آنها تبدیل کرد. میپ خس و همسرش یان پس از 2 سال با وجود خطرات جانی فراوان، کمبود شدید غذا و بازرسی‌های مداوم گشتاپو، آذوقه و امنیت 8 نفر را در آن اتاقک مخفی تأمین کردند. تاریک‌ترین دوره تاریخ این سرزمین تنها داستان سربازان در خط مقدم یا ویرانی بنادر نبود، بلکه آزمونی بزرگ برای وجدان و اخلاق تک تک شهروندان زیر سایه ترور و خیانت بود. در اوت 1944 وقتی مخفیگاه توسط مأموران لو رفت و ساکنان آن بازداشت شدند، میپ با شجاعتی بی‌نظیر در همان دفتر ماند و نوشته‌های پراکنده دختری نوجوان به نام آن فرانک را از روی زمین جمع کرد و در کشوی میزش پنهان ساخت تا از دستبرد نازی‌ها در امان بماند. پس از پایان جنگ و در میان ویرانه‌های به جا مانده، وقتی مشخص شد از میان آن 8 نفر تنها پدر خانواده زنده مانده است، میپ آن دفترچه خاطرات را به او تحویل داد. نوشته‌هایی که بعدها به عنوان خاطرات یک دختر جوان جهانی شد و پرده از عمق فاجعه این دوران برداشت. تاریخ بحران‌های این دیار داستان آدم‌هایی مانند میپ خس و کسانی که در سیاه‌ترین روزهای اشغال، گرسنگی تحمیلی زمستان هولناک 1944 و فروپاشی نظامات انسانی تسلیم ترس نشدند و با نجات دادن روایت‌ها و جان‌های بی‌دفاع چراغ انسانیت و امید را برای نسل‌های بعدی زنده نگه داشتند. در دهه 1970 میلادی، زمانی که فوتبال جهان در تاکتیک دفاعی سخت، فیزیکی و کسل کننده گرفتار شده بود، مردی با موهای بلند، سیمایی کاریزماتیک و پیراهن شماره 14 پا به مستطیل سبز گذاشت تا تعریف زیبایی را در این ورزش برای همیشه تغییر دهد. او هنریک یوهانس کرایوف که در جهان اون را با نام یوهان کرایوف میشناسند. کرایوف تنها یک ورزشکار با استعداد نبود. او مانیفست متحرک خلاقیت تفکر انتزاعی و عصیان علیه چارچوب‌های سنتی زمانش بود. او در زمین مسابقه مانند یک ارکستر سمفونیک فضا را مدیریت می‌کرد. کرایوف به همراه مربی نابغه‌اش رینوس میشل فلسفه‌ای به نام توتال فوتبال یا همان فوتبال شناور را به نمایش گذاشت. سیستمی که در آن هیچ بازیکنی پست ثابتی نداشت و همه در دفاع و حمله شریک بودند. این تغییر بنیادین بازتابی از همان روحیه کارگروهی، درک فضا و شکستن مرزهایی بود که در رگ‌های این جامعه جریان داشت. کرایوف با شجاعت بی‌نظیرش نه تنها باشگاه آژاکس را به پادشاه اروپا تبدیل کرد، بلکه سبک بازی تیم ملی کشورش را به یک اثر هنری بدل ساخت که تا امروز منبع الهام بزرگترین مربیان جهان است. تأثیر کرایوف پس از آویختن کفش‌هایش نیز تمام نشد. او
به عنوان مربی و نظریه پرداز ساختار نوین باشگاه بارسلونا و آکادمی لاماسیا را پایه‌گذاری کرد. او عمیقاً باور داشت که فوتبال باید با مغز بازی شود، نه با پا. معروف‌ترین چهره‌های این دیار انسان‌هایی از تبار کرایوف هستند. کسانی که در حوزه خود فرم‌های قدیمی را به چالش کشیدند، هندسه جدیدی خلق کردند و با تکیه بر تفکر مستقل و جسارت فردی نام خود را به عنوان معماران زیبایی و تغییر در تاریخ معاصر جهان ثبت نمودند. در اوایل دهه 1950 میلادی، زمانی که ملکه جولیانا به همراه مقامات شهری در حال بررسی نقشه‌های بازسازی اراضی پس از جنگ بودند، مردی به نام کورنلیس دوبایر که از باغداران و پرورش دهندگان با سابقه گل و گیاه بود، ایده‌ای متمایز را مطرح کرد. او مایل بود مکانی را بسازد که نه تنها نماد احیای صنعت باغبانی کشور باشد، بلکه زیباترین تصویر بصری و رنگارنگ این سرزمین را به چشم جهان بیاورد. با پیگیری‌های او، قطع زمینی تاریخی در نزدیکی شهر لیسه انتخاب شد تا باغ افسانه‌ای کوکنهاف متولد شود. دوبایر با همکاری برجسته‌ترین طراحان فضای سبز سیستمی را طراحی کرد که در آن میلیون‌ها پیاز گل به ویژه لاله‌های معروف به گونه‌ای کاشته شوند که در بهار فرشی بی انتها از رنگ‌های متضاد و خیره کننده را روی دشت‌های پست بگسترانند. این تصویر کارت پستالی و شگفت‌انگیز به سرعت به قاب اصلی تصویر سینمایی این سرزمین در ذهن جهانیان تبدیل شد. کارگردانان و فیلمبرداران بیشماری از سراسر دنیا به این دشت‌ها آمدند تا با به تصویر کشیدن این تلاقی شاهکار مهندسی و طبیعت، حس پویایی، تراوت و غلبه بر سختی‌های جغرافیا را در سینما بازتاب دهند. طبیعت در این دیار یک جنگل بکر یا کوهستان دست نخورده نیست، بلکه هنری است که به دست این معماران خاک خلق شده است. این تصویر سینمایی و جاذبه منحصر به فرد در پهنه آبها نیز با نام معمار و مستندسازی چون برت هانسترا گره خورد. هانسترا در میانه قرن 20 با فیلم‌های مستند خود به ویژه اثر تحسین شده شیشه، منطقه کیندردایک، روی سطح آرام کانال‌ها و حسی از آرامش عمیق و همزیستی مسالمت آمیز میان انسان و آب را خلق می‌کند. جاذبه‌های این سرزمین بازتاب ذهن همین معماران و هنرمندان است، کسانی که دشت‌های گلی و سیلاسا را به بزرگترین و چشم‌نوازترین بوم‌های طبیعی جهان تبدیل کردند و زاویه دید جهان را به این جغرافیا تغییر دادند. وی با دوربین خود نشان داد که چگونه بازتاب آسمان ابری و آسیاب‌های بادی قدیمی می‌تواند زیبا باشد. در ژوئن سال 1988 میلادی، زمانی که استادیوم شهر مونیخ در تب و تاب فینال جام ملت‌های اروپا می‌سوخت، مردی با قامتی بلند، موهای فر تراشیده و نگاهی متمرکز در محوطه جریمه حریف منتظر یک معجزه بود. او مارکو فان باستن فوتبالیست بود. فوتبال در فرهنگ این مردم تنها یک سرگرمی خیابانی یا تجارتی پرسود نیست. فوتبال هندسه، هنر و مانیفست عینی روحیه تیمی در این جغرافیا است. وقتی آرنولد موهرن توپ را از جناح چپ با قوسی بلند و به ظاهر ناامید کننده به گوشه محوطه فرستاد، کمتر کسی فکر می‌کرد آن زاویه بسته ظرفیت یک شلیک را داشته باشد. اما فان باستن بدون آنکه اجازه دهد توپ به زمین بخورد، با یک ضربه والی غیر قابل تصور و برخلاف تمام قوانین فیزیک توپ را بر طاق دروازه شوروی کوبید. این گل تنها یک شاهکار ورزشی نبود. این نقطه اوج رهایی یک ملت از زیر سایه شکست‌های دراماتیک گذشته و تثبیت جایگاه مکتب خلاقیت فردی در بستر کار تیمی بود. با این ضربه تاریخی و قهرمانی حاصل از آن،
مردمی که سالها به بازندگان زیبا معروف بودند، روی دستان مربی نابغه خود رینوس میشل طعم غرور و زیبایی مطلق را ششیدند و فوتبال به عنوان ستون اصلی اتحاد ملی آنها را در تاریخ معاصر قفل شد. تأثیر این فرهنگ ورزشی را میتوان در روحیه دگرگون کننده مربیانی چون لوئیس فان خال نیز جستجو کرد. مردی با دیسیپلین سخت و تفکر استراتژیک که به بازیکنانش میآموخت موفقیت حاصل انضباط، فضاپروری و از خودگذشتگی برای کل تیم است. ورزش در این دیار داستان همین نوابغ است. کسانی چون فان باستن که با ساقهای خود شعر میگفتند و مربیانی که زمین فوتبال را به مانند کانال‌های شهری با خطکشی‌های دقیق و فضاسازی‌های هوشمندانه مدیریت می‌کردند تا نشان دهند چگونه یک کشور کوچک با تفکر و تکیه بر ساختار می‌تواند بر غول‌های بزرگ جهان غلبه کند. در سال 2014 میلادی در حالی که رهبران جهان در مجمع جهانی اقتصاد درباره آینده انرژی، توسعه پایدار و شهرهای هوشمند بحث می‌کردند، طراح و مخترعی جوان به نام دان روزخارده در استودیوی خود در روتردام نمونه اولیه از یک شاهکار بصری را به نمایش گذاشت. او مسیر دوچرخه سواری عجیبی را طراحی کرده بود که با الهام از تابلوی شب پرستاره ون گوگ در تاریکی شب با انرژی خورشیدی ذخیره شده می درخشید. تصویر این کشور در ذهن جهان امروز ترکیبی منحصر به فرد از نوآوری بی‌پروا، پایداری زیست محیطی و تفکر روادار است. تصویری که توسط همین طراحان و مصلحان معاصر ساخته شده است. روزخارده با پروژه‌هایی چون برج مکش مهدود که آلودگی هوا را می‌بلعید و آن را به نگین‌های الماس تبدیل می‌کرد، به دنیا نشان داد که این سرزمین دیگر تنها با آسیاب‌های بادی قدیمی و کفش‌های چوبی شناخته نمی‌شود. تصویر امروز این دیار در ذهن جهانیان تصویر آزمایشگاهی پیشرو برای آینده سیاره زمین است. جایی که در آن بحران‌های جهانی مانند تغییرات اقلیمی و کمبود فضا نه با هراس بلکه با ابزار هنر، مهندسی و خلاقیت مهار می‌شوند. هر زمان که در مستندهای علمی یا گزارش‌های بین‌المللی نامی از مدیریت مدرن آب یا کشاورزی عمودی آورده می‌شود، نگاه‌ها بی اختیار به سوی این دشت‌های پست می‌چرخد. این تصویر ذهنی مدرن در پهنه حقوق و آزادی‌های فردی نیز با نام سیاستمدارانی چون نلی کروس گره خورده است. او به عنوان نایب رئیس کمیسیون اروپا و یکی از مقتدرترین زنان جهان در حوزه فناوری اصرار داشت که این کشور باید نماد مطلق اینترنت آزاد، حقوق دیجیتال و شفافیت باشد. جهان امروز این سرزمین را به عنوان پناهگاهی امن برای اندیشه‌های نو، دموکراسی بالغ و سبک زندگی متعادل می‌شناسد. تصویری جهانی که حاصل کار نوابغ معاصری است که نشان دادند چگونه می‌توان روی خاکی که از دریا غصب شده جامعه‌ای ساخت که همزمان پیشرفته‌ترین فناوری‌ها را در آغوش بکشد و در عین حال به ریشه‌های انسانی، سادگی و آزادی انسان‌ها وفادار بماند. در نوامبر سال 1947 میلادی پیرمردی با قامتی خمیده و موهای سپید روی صندلی چوبی قایقی کوچک در میان آبهای آرام دریاچه ایسلیمر نشسته بود. او هندریک کورنلیس للی فرزند معمار بزرگ این دریاچه بود. هندریک دستش را در آب سرد و شیرین دریاچه فرو برد. همان آبی که روزگار کودکیش خلیجی شور، طوفانی و بیرحم بود که جان انسانها را می‌بلعید. او به افق دوردست خیره شد، جایی که سد عظیم آفلایت دیک با صلابت ایستاده بود و به خط باریک خاک استان نویافته فلاولاند نگاه کرد که خانه امید هزاران خانواده شده بود. او در آن سکوت باشکوه سنگینی میراث پدرش و تمام جانفشانی‌های کارگرانی را حس کرد که با بیل و قایق
تکه‌ای از بهشت را از دهان جهنم دریا بیرون کشیده بودند. این پهنه آرام دیگر میدان نبرد نبود. این آب آرامگاه غرورآمیز یک جنون منحصر به فرد انسانی بود. سندی زنده از اینکه چطور اراده یک انسان میتواند اقیانوس را به زانو درآورد و بر روی بستر مرگ زندگی ببارد.